در سال 486 پیش از میلاد خبری مثل سائق در سراسر امپراتوری پهناور هخامنشی پیچید. داریوش بزرگ درگذشت. شاهنشاهی که به مدت 36 سال با نظم، تدبیر و اراده آهنین بر یکی از بزرگترین قدرت‌های واقعی تاریخ حکومت کرده بود. حالا بدون بنیانگذار نظم نوینش مانده بود. داریوش چشم از جهان فرو بست، اما سایه کارها و تصمیم‌هایش هنوز بر تمام آسیا سنگینی می‌کرد. مرگ او فقط مرگ یک شاه نبود، پایان یک دوران بود، دورانی که در آن امپراتوری هخامنشی از دل آشوب‌ها، شورش‌ها و ویرانی‌های پس از مرگ کمبوجیه دوباره سر بلند کرد. دورانی که ایران از یک قدرت منطقه‌ای به یک شاهنشاهی جهانی تبدیل شد. داریوش فقط تاج بر سر نگذاشت. او نظم آفرید، قانون ساخت و مفهوم امپراتوری را از نو تعریف کرد. سلام دوستان، خوش اومدین به رافت پادکست. تو این اپیزود می‌خوایم بپردازیم به داستان زندگی خشایارشا. اگه به این سبک از ویدیوها علاقه‌مند هستین لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش رو فعال کنید تا از ویدیوهای جدید ما باخبر بشید. داریوش یک فرمانروای صرف نبود. او یک معمار بود. معماری که هم کاخهای با شکوه شوش و تخت جمشید را از دل سنگ و خاک بیرون کشید و هم ساختار اداری را بنا گذاشت که قرنها جلوتر از زمان خود بود. او شاهنشاهی را به استان‌های به نام ساتراپی تقسیم کرد و در هر کدام سه قدرت مستقل اما کنترل شده گذاشت. یک ساتراپ یا حاکم محلی، یک فرمانده نظامی و یک بازرس مالی. هیچ کدام قدرت مطلق نداشتند و همه مستقیما به شاه پاسخ می‌دادند. در کنار این ساختار رسمی شبکه‌ای پنهان اما بسیار موثر وجود داشت. مامورانی که به چشم و گوش شاه معروف بودند. این افراد بی صدا و در سراسر امپراتوری رفت و آمد می‌کردند. گزارش می‌نوشتند و اجازه نمی‌دادند هیچ شورش یا خیانتی از نگاه شاه پنهان بماند. داریوش همچنین نخستین نظام مالیاتی منظم جهان باستان را ایجاد کرد. سکه‌های طلا و نقره به عنوان پول رسمی رواج یافتند و تجارت را از رود سند در شرق تا سواحل مدیترانه در غرب جان تازه‌ای بخشیدند. هر ساتراپی بسته به ثروت، جمعیت و توان اقتصادیش مالیات می‌پرداخت و این درآمد عظیم ستون فقرات اقتصاد شاهنشاهی بود. هرودوت روایت می‌کند که ساتراپی هند سالانه چندین تن پودر طلا به خزانه شوش می‌فرستاد. عددی که حتی تصورش هم برای دنیای باستان سرسام‌آور بود. اما شاید ماندگارترین میراث داریوش راه شاهی بود. جاده طولانی و امن و سنگفر شده از سارد در آسیای صغیر آغاز می‌شد و پس از عبور از قلب امپراتوری به شوش می‌رسید. در طول این مسیر ایستگاه‌هایی به نام چپارخانه ساخته شده بود. در هر چپارخانه از پای تازه نفس پیک‌های آماده و امکانات لازم وجود داشت. به لطف این سیستم فرمان‌های شاه می‌توانستند در کمتر از 7 روز از یک سر امپراتوری به سر دیگر برسند. سرعتی باور نکردنی برای جهان باستان. این همه میراثی بود که حالا به وارث داریوش می‌رسید. امپراتوری وسیع، ثروتمند، منظم و به هم پیوسته. اما اداره چنین قلمروی شوخی بردار نبود. این قدرت عظیم مسئولیتی سنگین هم به همراه داشت. مسئولیتی که حالا روی دوش مردی افتاده بود که باید ثابت می‌کرد شایسته این تاج و تخت است. برخلاف بسیاری از حکومت‌های باستانی در شاهنشاهی هخامنشی قانون مکتوب و مشخصی برای جانشینی وجود نداشت. پادشاه معمولاً در زمان حیات خود یکی از پسرانش را به عنوان جانشین معرفی می‌کرد. اما این انتخاب همیشه قطعی نبود. پس از مرگ شاه رقابت‌های درباری، نفوذ مادران شاهزادگان و بازی قدرت می‌تواند سرنوشت امپراتوری را تغییر دهد. داریوش پسران زیادی از همسران مختلف داشت. بزرگترین پسرش آرتابرزن از همسر اول بود. پسری که پیش از به پادشاهی رسیدن داریوش به دنیا آمده بود. طبق سنت‌های کهن آرتابرزن خود را شایسته‌ترین گزینه می‌دانست. او معتقد بود چون پسر ارشد از حق طبیعی نشستن بر تخت شاهی را دارد. اما در سوی دیگر مدعی خطرناکتر و پرنفوذتری وجود داشت. خشایارشا. او بزرگترین پسر داریوش از همسر دیگرش آتوسا بود. آتوسا یک زن معمولی دربار نبود. او دختر کوروش بزرگ بنیانگذار شاهنشاهی هخامنشی بود. زنی با نفوذ سیاسی عظیم و جایگاهی فراتر از یک ملکه. این نسبت خانوادگی به خشایارشا اعتباری میداد که هیچ کدام از برادرانش از آن برخوردار نبودند. به روایت هرودوت آتوسا زنی قدرتمند بود و بخش بزرگی از تصمیم‌های مهم دربار بدون نظر او گرفته نمی‌شد. او نه فقط همسر شاه بلکه نماد زنده میراث کوروش کبیر به شمار می‌رفت. طبیعی بود که بحث جانشینی خیلی زود به بحرانی جدی تبدیل شود. استدلال خشایارشا و مادرش روشن بود. آرتابرزن زمانی به دنیا آمده که داریوش هنوز یک نجیب زاده عادی بوده.
اما خشایارشا پس از نشستن داریوش بر تخت شاهی متولد شده است. به اصطلاح زاده دوران سلطنت. افزون بر این او نوه کوروش بزرگ بود و خون بنیانگذار امپراتوری در رگ‌هایش جریان داشت. این ترکیب نفوذ سیاسی آتوسا و مشروعیت خونی کوروش کفه ترازوی قدرت را به سود خشایارشا سنگین کرد. داریوش بزرگ در نهایت وصیت کرد که پس از او خشایارشا بر تخت بنشیند. به این ترتیب در سال 486 پیش از میلاد خشایارشا در 35 سالگی ردای پادشاهی را برتن کرد و فرمانروای بزرگترین امپراتوری جهان شد. اما او فقط وارث تاج و تخت پدر نبود. وارث بحران‌ها، شورش‌ها و چالش‌هایی هم بود که در گوشه و کنار این قلمرو عظیم در حال جوشیدن بود. خشایارشا هنوز کاملا بر تخت سلطنت ننشسته بود که نخستین بحران بزرگی از راه رسید. در همان سالهای ابتدایی پادشاهی، ساتراپی ثروتمند و استراتژیک مصر که همواره روحیه‌ای مستقل و ناآرام داشت، سر به شورش برداشت. این شورش احتمالاً با تحریک عوامل یونانی و سوء استفاده از خلأ قدرت پس از مرگ داریوش شکل گرفته بود و می توانست مثل دومینو آتش ناآرامی را بر سراسر امپراتوری بکشاند. خشایارشا خوب می‌دانست که هر نشانه ای از ضعف در آغاز سلطنت پیامی خطرناک برای سایر ساتراپی‌های ناراضی خواهد بود. و همین دلیل لحظه‌ای درنگ نکرد. در سال 485 پیش از میلاد، تنها 1 سال پس از رسیدن به قدرت، نخستین لشکرکشی خود را نه به سوی یونان بلکه به سوی جنوب و مصر آغاز کرد. او با قاطعیت تمام شورش را سرکوب کرد. رهبران آن را مجازات نمود و برای تثبیت قدرت مرکزی برادرش هخامنش را به عنوان والی جدید مصر منصوب کرد. هدف روشن بود: مصر باید مستقیما زیر نظر دربار شاهی اداره شود. اما آرامش هنوز کامل نشده بود. شعله‌های شورش این بار در قلب میان رودان زبانه کشید. در شهر کهن و پر افتخار بابلیان که خاطره شکوه امپراتوری‌های پیشین خود را هنوز در ذهن داشتند، فرصت را مناسب دیدند و اعلام استقلال کردند. خشایارشا ابتدا یکی از سرداران مورد اعتمادش، زوپیر، را برای سرکوب این قیام فرستاد. زوپیر موفق شد شورش را در هم بشکند، اما در جریان درگیری‌ها به دست بابلیان کشته شد. خبر مرگ او خشایارشا را به شدت خشمگین کرد. این بار شاه تصمیم گرفت شخصا وارد حمله شود. او با سپاهی عظیم راهی بابل شد. برخورد خشایارشا با بابل تفاوت زیادی با سیاستمدارگرانه کوروش بزرگ داشت. کوروش پس از فتح بابل خدایان محلی را محترم شمرد و خود را برگزیده مردوک معرفی کرده بود. اما خشایارشا که در آغاز سلطنتش 2 شورش بزرگ را تجربه کرده بود، تصمیم گرفت پیامی قاطع بفرستد. به گفته مورخان پس از فتح دوباره بابل، دستور تخریب استحکامات و معابد اصلی شهر را صادر کرد. سنگین‌ترین ضربه اما اقدام نمادین بود. دستور داد مجسمه عظیم و طلایی مردوک، قلب تپنده هویت دینی و سیاسی بابل، از معبد خارج و به ایران منتقل شود. این کار پیامی واضح داشت: بابل دیگر مرکز قدرت مستقل نیست. در سنت بابلی هر پادشاه برای کسب مشروعیت باید در مراسم سال نو دستان مجسمه مردوک را می‌گرفت. با بردن این مجسمه، خشایارشا این امکان را برای همیشه از هر مدعی پادشاهی در بابل گرفت. این سیاست خشن اگرچه بابل را برای همیشه آرام کرد، اما از رونق و اهمیت آن کاست و این شهر را به یکی از ساتراپی‌های عادی امپراتوری تبدیل نمود. با سرکوب مصر و بابل، خشایارشا در همان سالهای نخست سلطنتش نشان داد که قدرت مرکزی اهل مماشات نیست. اکنون که آرامش نسبی به امپراتوری بازگشته بود، نگاهش را به سوی چالش معطوف شد که از زمان داریوش نیمه تمام مانده بود: یونان.